بی شرف بیشتره. بیاموس تو ناموس نداری. اون بیشوری که ته صفحه 8 داره میخنده خودش گم شه بره بیرون تا نیومدم با چکو گردون میزنمش بیرون. آدم نیستی. تو آقایی که میری رو در و دیوار مستراب مینویسی شقایق اینجا من خیلی غریبم علیلم ذلیلم. بی وجودی که میری اونجا مینویسی مرگ بر زکایی و فتویی و دانش پسند. البته اونو که از دست خطت پیدات میکنی ولی خاک بر سر نکن. مگه دیوار زندان از این خطای اینجوری میکشی؟ ما که گفتیم زودتر امتحانو بگیرم بریم. اگه اون شقایق جونت بدون تو چه لجنی هستی یا آبرو کثافت کاریت نمیگیری توپ تو صورتت نمیندازه بیاد عاشقت بشه؟ نمیفهمم آخه یه سیفون کشیدن اینقدر زحمت داره اینقدر سخته؟